خبر اول در مورد روز جهانی ایدز هست و خبر خوشحال کننده این که در ایران مراکزی همراه با پویش این که من تست HIV میدهم ایجاد شده. به صورت رایگان میتونن افرادی که در سن فعالیت جنسی هستن مراجعه بکنن و از احتمال ناقل بودن خودشون به این ویروس مطلع بشن. خبر خوشحال کننده این هست که در ایران بیش از حدود 92% از بیمارانی که ناقل این بیماری بودن با درمانهایی که انجام شده، علیرغم این که ویروس در بدنشون وجود داره اما دیگه ناقل نیستن. ما شاهد سالم به دنیا اومدن نوزادانی از خانم‌های مبتلا به ایدز هستیم و این خبر خوشحال کننده هست. پس بپیوندیم به این در واقع پویشی که در مورد HIV ایجاد شده و این که تست های رایگانی که داره انجام میشه. خبر دوم در مورد این هست که مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌های آمریکا اعلام کرده که بوتاکس ها به تازگی سبب ایجاد عفونت و گاهن بستری در کسانی میشه که از این ماده استفاده میکنن به دلیل اینکه از مراکز غیر مجاز دارن تهیه میکنن یا در اون مراکز داره تزریق میشه. به همین جهت سعی کنید این رو مد نظر داشته باشید. و بالاخره سومین خبر امروز من در مورد سازمان بهداشت جهانی است که بالاخره در مورد اوزمپیک و بقیه داروهای تزریقی که برای جلوگیری از چاقی یا کاهش چاقی استفاده میشه دستورالعملی صادر کرد و گفته شد که این داروها بی ضرر هستند و تست های طولانی مدت اون هم نتایج بسیار خوبی داشته. البته همه اینها استفادهش لازمش این است که قبلا با پزشکتون مشورت بکنید، میزانش و کنترل هایی که همراهش باید انجام بشه. سلامت باشید و پایدار.